سلام سامان. خوبی؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. سلامت. سلام شایان. خوبی؟ خیلی ممنون. سلام آیا خانم. خوبی؟ سلامتی؟ سلام. سلام که مایا خانم خواهش کنم. مایا خانم. بله. هم تو شغلامی دیروز گفتم نرده بیانم واسه در حیات. الان هم داری یا انشالله یه امروز استاد بتونه کارش کنه. سیدانه که مایا خانم. تشکر. خواهشی کنم. بس زبون تشکر کنم آقای من. نه مایا خانم. خیلی ممنون از خدا خیر بود. خیلی ممنون سامان.
سامان اینجا پیادهشون کنی. سامان مواظب باش، چون اینا خیلی تیزن، مواظب باش. آقا خداحافظ، خیلی ممنون. جان سامان بزنش به میزا.
شاید دستش استاده و این نمیشه. ولی من نمیم خانم خانم
Tamam خملات ناره بعد کمه چیزی اورو رهنه ما کسیش دوستا بریم پایین غذایی بخوریم بعدم بیا. ملات یعنی نه عملات نیست. باش حالا یه دو تا فرغون آماده کنم که بعد بیایم رو دیوار بچشیمش
استاد فرمایید. سلام. سلام. بیا شرم بیا. بالا میشه. سامان شایم. سامان. یه سر سفره. آقایم. باش من خانم دست شما در نکن. پارسا سلام. خوبی؟
سرش زبون ده Hello, ta maximum jag filmar. استاد بسه ها خب باشه سلام اینو برای بود اینه یواش بزنی صفحه بزرگ نمیده پرسه بتاو پرسه بتاو ها یا روشنش کن سامان برو چلند بیا چلند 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 ژاپو ها نه خدا چلند بخواین لنجری دار دی زیراش ها زیراش شما بالا دار نه میتونم دفعه میام
گوشه بلوینه گوشه بلوینه ساشی گاهی بوزید میمانه بکش سر همون سیمان بالا بکش این گوشه چی کار؟ این گوشهش این گوشهش بذار با بلوی بذار سرش چه اضافه رو بیاز برای گوین نه خیلی بازی بود. چیش میکنیو مالیوی همین گوشه نوازو با بشکن براز یه نه من نه هم بزنم بالا بالا بزنم بلوینو بپرون بیاز بالا ها بارشلا یو ولا خور من كورني نه دیگه شده دبلش هم قابل زدن کنم نه اوسن واز نکن نه واز که شاید نه واز کافه سلام خدا قوای ما خدا استاد دست در نکنه خیلی ممنون خداحافظ خداحافظ سلامت آره ما اینا فردا صبح تموم میکنم یه ساعت رو نمیشه کار کنم باشه انشالله صداشون نرداز خیلی ممنون کارا بریم فعلا خدا دست شما در نکنه خداحافظ سلامت فقط پوچتون نمیخوایم بودی
با جفو همه جپو نه جفو اون بالا مریم خانم بله یه بازازه تو من روم سلامت باید ببخشید درمت یه دستگاه قایشی کنم یه دستگاه آقا هم برداری اینجا باش برشون داریم خیلی ممنون موتورزوش هم الان دیگه خودم دوربینو قطع میکنم میام کمشتون میذارم میش داره قبلیش تو جرمان نباشه قایشی کنم انشالله فردا بیایم اینا هم زوش کنین روی در انشالله دست درمت سایه در نکنم خیلی ممنون خواهشی کنم نمیشه